حال ببینید زندگی من یه زندگی عادی نیست. من تقریبا تمام تلاشم برای خدمت به فرهنگ و هنر و حقیقت گسترش ادبیات موسیقی است، البته تا جایی که به توان محدود من مربوط میشه. من حدودا 12 جلد کتاب نوشتم در زمینه آموزش تار. کتاب گزیده ردیف کاربردی موسیقی ملی همین امروز رفته صحافی. ردیف های موسیقی ملی ما ضمن اینکه میراث گرانبها و گنجینه ارزشمندی از میراث معنوی فرهنگ ایران در یک مقطع خاص هستند، ولی به دلیل اینکه زیبایی شناسی زمانه و نگاه مردم و به تبع سلایق جامعه تغییر پیدا کرده، نیازمند این هست که با حفظ تمام جانمایه ها و اصالت های موسیقیایی یک ردیف جدیدی تدوین بشود که بتواند جنبه کاربردی داشته باشد. زیرا ردیف های خودم ها عرض کردم و تکرار میکنم ضمن تمام ارزش و اهمیتی که برای تاریخ فرهنگ ما داره، امروزه قابلیت کاربردی ندارد و فقط جنبه آموزشی صرف پیدا کردند. این ردیف ها هرچند بسیار ارزشمند و میراث معنوی و گنجینه معنوی از میراث فرهنگ ایران هستند، ولی امروز به دلیل تغییرات تمام زیرساخت‌ها و ساخت جامعه قابلیت کاربرد ندارن، حتی در آموزش هم شاگرد خسته میشه. بنابراین ضرورت تدوین یک ردیف جدید کاملا احساس میشد. این رو استاد سبا هم احساس کرده، برای همین ردیف جدیدی نوشته و ردیف رو خلاصه کرده. استاد پایبر هم اینو احساس کرده بود، با سلیقه خودش ردیف جدیدی نوشته. و احساس این مسئله و ضرورت این مسئله منو بر اون داشت که از سالها پیش به فکر تدوین یک ردیف جدید بیفتم که کاربرد داشته باشه و همشم بر اساس شعر باشه که ذهن شاگرد بنشینه. بنابراین با تحقیق زیاد و کنکاش ردیفی نوشتم و بیشتر از گوشه هایی رو نوشتم که در 100 سال اخیر اغلب هنرمندان خواننده و نوازنده از اونها بهره جستند. و این ردیف ظرف همین مدت کوتاه تقدیم علاقمندان خواهد شد. خط روی جلد استاد بزرگ خوشنویسی استاد امیرخانی نوشته، با مقدمه هایی از استاد فقید فرهنگ شریف، استاد فخر دینی، استاد روشن روان و آقای دکتر سریر. و سعی کردم که گوشه های کاربردی و ملودی های زیبا و حرکت زیاد داشته باشه که از خسته شدن شاگرد و شنونده و از ملالت خاطر جلوگیری کنه. اجازه بدید این گونه بگم که جان مایه ها، اصالت ها و فواصل موسیقی یکیست، منتها جامه‌ای که امروز بر تن اون گوشه ها و الهان موسیقی میکنن بایستی مناسبت با زیبایی شناسی امروز داشته باشد. این رو هرگز کسی نمیتونه با کلام توضیح بده، یا باید نمونه اجرایی رو
نواخته بشود و شنوندگان محترم ببینند و بشنوند و درک کنند، یا اینکه یه آلبوم چیزی گذاشته بشه و مقایسه. صرفاً از طریق مقایسه نوع نوازندگی و گوشه های قدیم و نواختن همون گوشه با همون فواصل موسیقیایی، با همون جانمایه و اصالت ها و دور نشدن از اون اصالت و سنت قدما، این تفاوت احساس میشه. کار ما موسیقی اصلا مبناش بر شعر، چون اصلا در هم تنیده شدن، اینها با هم رشد کردن در طول تاریخ. در هر دوره، در هر لحظه، در هر روزی و ساعتی ممکنه یک چیزی به ذهن و جان انسان چنان مقبول واقع بشه که روز دیگه اونقدر نه. بنابراین من سعی کردم که از همه در حقیقت این گلستان فرهنگ و ادب ایران تا جایی که میتوانم بهره بگیرم و لذت ببرم، بیاموزم و زندگی کنم. دیگر برنامه ما کیوان ساکت، آهنگساز، رهبر ارکستر و نوازنده تار، با ساخته هایش رونق خاصی به کنسرت امسال میبخشد. آثار موزارت خیلی دوست دارم، خیلیش هم زدم تو آلبوم های خودم. آثار دوران باروک رو خیلی دوست دارم، آثار باخ و ویوالدین رو خیلیش زدم تو آلبوم های خودم. آثار جیپسی کلیه اروپای شرقی رو، اون رو خیلی دوست دارم، اونا رو هم زدم. آثار مدرن رو خیلی دوست دارم، اونا رو هم خیلیش زدم. مشهد که بودم خونه داشتم، اونجا بزرگ بود، خیلی بزرگ بود. اون موقع هم آموزشگاه و اینا نبود، تدریس موسیقی هم خیلی محدود و کم بود، اصلا نبود، تو خونه ها بود. یکی از این اتاقامو داده بودم به یکی از دوستانم که در اون کارگاه موسیقی کودکان و جوانان که گفتم، اون اونجا شاگرد آقای کلاهدوز بود، تنبک یاد میگرفت. حالا خودش شاگردانی داشت و جوان داشت درس بده. یه اتاقش من در هفته داده بودم ایشون، میاد اونجا و درس میداد. ضمناً چون فلوت آلتو یعنی فلوت کلید دارم میزد، گاهی قد فلوت چون میبرد و میگفت اینا رو میشه ببینیم، مثلا میشه باخ زد، فلان زد، با ساز ایرانی نمیشه زد اینا. منم چون خیلی قد بودم گفتم نه میشه زد. این نوت میبرد برای من میزدم دیگه. نوت مثلا اول شوپن آورد، بعد پاگانینی آورد، اول برای شروع شوپن برای من آورد. این گذشت و من علاقمند شدم به کارهای غربی. همچنین قبل از این گوش میدادم، یکی از علاقه من مثلا نی سهرامیز موزارت بود، یا به حال اپرای کارمن رو خیلی دوست داشتم من. یعنی مثلا تو دوران 14-15 سالگی من تا حدود 21-22 سالگی فقط اینا رو گوش میکردم، غیر در زمینه موسیقی غربی غیر ایرانی. و بعد این گذشت و گذشت و ما هم تو کار کلاسیک و غربی هرچی دستم میامد میزدم، تا اینکه آلبوم به یاد وزیری ای وطن رو ما داشتیم تنظیم میکردیم، تمرین کرده بودیم با آقای هومن خلفبری، خیلی نوازنده خوب پیانو، خیلی جوان با استعداد و با دانشیست در کار خودش. استودیو بودیم، منتظر بودیم که یه آقای بود به نام واهیک بیاد پیانو رو کوکش رو ایرانی کنه، که اون خواستم کار وزیر رو بزن. این نایمد استودیو بل قدیم، من شعر ریاهی هم که الان سویده اونا صدا بردام، ما وایساده بودیم. به هومن گفتم هومن بریم چیزی بزنیم. گفت چی بزنیم؟ خب گفتم بریم غربی به کلاسیک چیزی بزنیم. گفت خب چی تمرین با هم کنیم؟ بریم فلان چیزو بزنیم. گفت بریم. منو چرم گذاشت رو رکورد و رو ضبط و رفت خودش والا. با کمک پرویز مشکاتیان، یکی از شاگردای خوب اردشی روحانی رو، برادر آقای انوشیروان به نام آقای مازیار حیدری، با اون آشنا شدم و تمرین کردیم و رفتیم استودیو پیشواک. وقت گرفتیم رفتیم استودیو پیشواک، می‌خواستیم بزنیم، دیدیم که پیانو کوک نیست. گفتیم آقا پیانو، گفتن شما خودتون. گفتیم بابا استودیو پیانو خود کوک باشه دیگه، پیانو رو استودیوه دیگه. نه گفت خیلی خوب. رفتیم هفته بعد وقت گرفتیم.
پیانو کوک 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 کردیم و دست گرم کردیم، تا اومدم شروع کنم زدم یه سیم هم پاره شد، دوباره سیم عوض کردیم و زدیم تا سیم جا افتاد و دوباره زدم یه سیم دیگه ساز پاره شد، باز دوباره اینو جا انداختیم و زدیم و یه سیم، گفتم آقا امروز دیگه نمیشه بریم هفته بعد. هفته بعد وقت گرفتیم و شب قبل از استیدی که دوستان آقای جمشیدی، فاضل جمشیدی دوست قدیمی من، گفتش که بچه‌ها دور هم جمعی و سازی و آوازی و فلان، شما بی، گفتم فردا من استیدی دارم صبح اول وقت، اجازه بده که نیام. گفت نه دیگه میری شام میخوری میری دیگه. آقا این بودن همان تا 4 صبح ما اونجا بودیم. 4 صبح رفتیم و خسته و کوفته خوابیدیم، صبح برگشتیم بریم استیدی، مثلا بدنم رمق نداره. یه چای شیرین چیزی خوردیم و رفتیم استودیو. آقای سینا جهان آبادی هم ناظر ضبط بود. هی ما دو سه بار زدیم دیگه اصلا به خودم نمیچسب. سینا گفت آقای ساکت اصلا شما تو کنسرت اینا رو میزنی؟ فکر کن کنسرت برقا اتاق فرمانم خاموش میکنی، بشین یه تک بزن برو. آقا ما یه تک زدیم و اومدیم بیرون دیگه نرفت. یه روز با سهیل ایوانی تو ماشین نشسته بودم، آقای حسن عسکری اون موقع صدا بردار بود، زنگ زد که اون موقع رو ریل ضبط میکردن، 4 تا 5 تا ریل داشت، اینا رو ضبط میکردن، میکس میکردن، بعد پاک میکردن، بعد کار دیگه روش ضبط میکردن. گفت آقا اینا رو چیکار کنم؟ گفتم پاک کن بابا، من اصلا حالم خوب نبود، اومدم استودیو خسته بودم. گفت حالا بیا گوش کن. گفتم آقا من خوب نزدم. گفت بابا بیا گوش کن، گوش کردنش که ضرر نداره، بیا گوش کن ببین چه جوری. رفتم گوش کردم، اه بدک نزدیم و خوب شده. اینو گفتم مرسی پاک نکردی. خلاصه این شد اولین آلبوم کلاسیک ما که من دادم. بعدش هم شرق اندوه با کمک آقای نیکبین ایشون سری آهنگا رو تنظیم کرد، نصفش کاره من نصفش هم تنظیمات ایشون رو کاره غربی یا سری خود کارا رو زدیم، مثلا نصفش کنسرتینو های برای تار و ارکستر هست از آثار خود من، نصفش هم معروف ترین آثار جهانه در ادامه دیدار شرق و غرب. ساکپال 18 تا از چارمزرابایی که من ساخته بودم، کتابش هم به همین نام هست، اینو ما اجرا کردیم با تنبک. ای وطن بازسازی 14 اثر از آثار معروف استاد علی‌نقی وزیری، شامل تصنیف ها، آهنگ ها و سولوهای تار تنهاییشون هست. این اجرای دفتر دوم من، دفتر آموزشی دوم من، منتها ورژن قدیمش هست که این رو من با تار، تنبک خانم نرگس ترشیزی و آواز آقای رضا شاکری برای علاقمندان و گویندگی خانم جاله صادقیان اجرا کردم. فسانه این با صدای ایرج بستامی روی کارهای نیمه وشیج در دو بخش عبته و شور و راست پنجگاه با شعری از ناصر خسرو دهلوی و اسماعیل خویی. ولی این آلبوم تکنوازی من هست، سولو تار با همراهی تنبک در اصفهان شور و چهارگاه با تنبک آقای مرتضی قاسمی. میتراود مهتاب آلبوم مشترک من و آقای سالار عقیلی است که در مایه افشاری هست و خود میتراود البته شوردشتی است، در مایه شوردشتی که جداگانه با ارکستر وزیری اجرا کرده، در مایه افشاری درست نیست، در آواز افشاری است و اونم در دستگاه شور و آواز دشتی خود میتراود. شبیه به خورشید ادامه شرق اندوه هست، کنسرتینوهایی برای تار و ارکستر زهی به سبک دوره باروک روسیه، یعنی ارکستر زهی و پیانو برای تار و ارکستر حقیقت نوشته شده. ماهبانو کار مشترک من و آقای صدیق تعریف بود که من تار زدم و تارباس زدم، آقای ارزشیر کامکار کمانچه زده، آقای ارجنگ کامکار هم تنبک نواخته. قاصدک تکنوازی ستار من با گویندگی خانم جاله صادقیان روی شعر 7 شاعر معاصر.
یک کاروان کولی، آخرین کار من با آقای بستامی در آواز شوشتری و شور و سگاه هست با ارکستر وزیدی، اجرای زنده. این باز سری سوم از شرق اندو هست، کنسرتونه هایی برای تار و ارکستر زهی و ارکستر بادی و شامل آهنگ های از ساخته های خود منه. زندگی یک آلبوم من هست برای مثلا موسیقی با کلام هست که خواننده‌اش آقای سعید لاری هست. که میرسد باران روی دل نوشته های آقای هرمز ناصر شریعتی هست که آهنگ ها ساخته منه و سه قطعه آوازی با صدای آقای سینا سرلک داره. نغمه مهر با صدای خانوم نغمه غلامی هست که در خارج از کشور منتشر شده. رقص انگشتان تکنوازی ستار من هست در کنسرواتوار چایکوفسکی مسکو. آن سوی آب و گل هست، آلبوم آن سوی آب و گل که یک سمت، یک سوی آلبوم، یک بخش از آلبوم من تکنوازی ستار من هست، یه بخش دیگهش تکنوازی تار یکی از شاگردان خوب من آقای سهیل حکمت‌آرا. یک خانه پر ز مستان آلبوم تصویری من با آقای سالار عقیلی سال 91 با ارکستر وزیری. 10 برنامه ساختم به نام نغمه های جاویدان که اولین شعرش پس شعر فریدون مشیری بود و خوانندگانی مانند آقای سالار عقیلی، آقای رضا رضایی پایور و آقای فاضل جمشیدی و آقای محسن روح‌افزا اینها رو ترانه هاشو خوندن و 5 سال یک برنامه رو در رادیو هفته یک بار درس می دادم، ردیف موسیقی ایران رو به 2 روایت به نام قول و غزل. اکنون تا امروز 2 ساله که برنامه به نام نیستان در نیستان باز ردیف موسیقی ملی ایران رو از زاویه دیگر و با نگاهی کاربردی تر مورد آنالیز و بررسی قرار دادم و هر روز جز ایام مثلا محرم یا ایام وفات و اینها، ایام سوگواری، هر روز این برنامه ساعت 5 دقیقه به 3 به مدت 10 دقیقه از رادیو فرهنگ پخش میشه. تا به امروز یه چیزی حدود نزدیک به 5000 دقیقه برنامه ضبط کردم در همین برنامه 2 سال اخیر، غیر از آلبوم ها و برنامه قول و غزل. یه مجموعه دارم به نام بیایید تار و ستار بنوازیم که 6 جلد اونها چاپ شده، خودم چاپ میکنم اونها رو. جلد اول آموزش ابتدایی تار و آموزش ابتدایی دستگاه ماهور هست. جلد دوم راجبش آواز دشتی و آنچه باید در دشتی بدانن. جلد سوم به اصفهان اختصاص داره. جلد چهارم متعلقات دیگر دستگاه شور غیر از دشتی که در جلد اول در جلد دوم بود. در دست جلد چهارم دانشجویان و علاقمندان با افشاری، بیات ترک، ابوعطا و کرد بیات به طور کامل آشنا میشن. هر کتاب و هر آواز یا دستگاه شامل اول آشنایی با گام اون دستگاه یا آواز یا هر مثلا مود هست و بعد تمرینات برای روان شدن در اون پرده های جدید، بعد ردیف و بعد آهنگای معروفه، مثلا اگر افشاری هست در افشاری، آهنگ ابو عطا هست در ابو عطا. کتاب پنجم چارگاه و شوشتری رو در بر میگیره به همین منوال. کتاب ششم دستگاه شور رو در بر میگیره و کتاب هفتم که چاپ نشده سگاه خواهد بود و به همین ترتیب ردیف جامعی رو در این کتاب ها خواهند دید هنرجویان و دانشجویان. غیر از
ردیف کاربردی است که گزیده رد. مثلا شما در چارگاه حدود 30 گوشه من نوشتم در کتاب پنجم، ولی در گزیده ردیف کاربردی چیزی حدود 8-9 تا گوشه داره، اون گوشه هایی که کاربردی تر هست و بیشتر استفاده میشن. در حقیقت شاه گوشه ها رو من نوشتم برای کتاب ردیفم که شخص با شاه گوشه ها و جانمایه های اصلی موسیقی به دور از برخی گوشه ها و حشو زوایدش با اونها آشنا بشه. کتاب در سایسار بیت 15 قطعه چهار مزراب برای دوره متوسطه هست. کتاب سبکبال 18 تا از آثار من هست که برای دوره عالی تار هست. کتاب با موش تا کرانه برخی از آثاری هست که من در آلبوم ها زدم با مثلا پارت پیانوش. کتاب چرخ نیلوفری 20 تمرین مفید برای تار و ستار هست که از ابتدایی تا دوره عالی رو در بر میگیره. کتاب حرکت دائمی 20 تمرین مفید برای دوره عالی تار و ستار هست. 8 آهنگ معروف جهان که این آهنگ هایی که در آلبوم دیدار شرق و غرب نواختم برای تار تنظیم کردم و نوتش رو در اختیار علاقمندان قرار دادم. ببینید، من با مراکز پخش متعددی کار کردم. آخرین مرکز پخش من که چند ساله باش کار میکنم فروشگاه اورنگ هست و خب اظهار میکنه که این کتاب ها خیلی خوب استقبال شده و سالی چند بار هر کتاب رو من چاپ میکنم. این خودش حکایت از استقبال از این کتاب داره. غیر از این که یه شخص پیدا شده بود که این کتاب ها رو افسد میکرد و غیر قانونی در اشل خیلی زیاد میفروخت که اونم دستگیر شده، مثل این که الان در حبس به سر میبره. ولی سالی چند بار من این کتاب ها رو چاپ میکنم. دوباره کتاب دومم غیر از اون گزیده کاربردی، کتاب دوم مجددن دیروز زیر چاپ رفت، 3000 نسخه چاپ خواهد شد. هم این کتاب ها نشون میده، هم کتاب های دیگری که استفاده میکنن، هم تعداد روزافزون سازندگان ساز که در حال افزایش است و هم تعداد روزافزون آموزشگاه های موسیقی و مدرسان موسیقی نشان گنده این است که علاقمند شدن مردم به موسیقی کشورشون در حال افزایش است. یه وقت می‌بینید یه کنسرتی ما داریم، مثلا ما در لندن فقط با 2 تا ساز رفتیم روی صحنه، در هنگ کنگ با 3 تا ساز رفتیم، اون سری توی کانادا با آقای عقیلی حدود 6-7 نفر بودیم، تار و تنبک و تارباس و سنتور و دف و نی و اینها داشتیم، میدونید، کمانچه و قیچک و پیانو و بستگی به کنسرت داره. تو ارکستر بزرگم که خب شامل سازهای زهی کامل، گروه ویولون یک ها، گروه ویولون دوم ها، گروه ویولا و گروه ویولونسل ها و کنترباس، بعد سازهای بادی مثل فلوت و اوبا و کلارنت و فاگوت و سازهای ملی ایران و سازهای کوبه رو ما داشتیم. بستگی، هر اجرا بستگی داره دیگه. به هر حال شکل‌های مختلفی رو من تجربه کردم در موسیقی دیگه. حتی کار جاز هم داشتیم که هنوز بیرون نیومده. 2 تا کار، یکی با صدای آقای سالار عقیلی هست، یکی با صدای آقای سینا سلک هست. در حقیقت خیلی از آلبوم ها، مثلا من کارهایی ساختم روی شاهنامه فردوسی، چند سالم زمان صرفش کردم. الان فقط منتظر این هستیم که به هر حال حمایت مالی داشته باشیم، بتونیم این آثار رو که با ارکستر بزرگ هست بتونیم ضبط کنیم. شیوه زندگی من با آدم های معمولی خیلی فرق میکنه، نه اینکه بگم من ویژم، منم آدم معمولی هم، ولی شیوه زندگیم به خاطر کارم متفاوت شده. من صبح از ساعت 8 صبح اینجا دفترم هستم تا 2 نصف شب، می نویسم، تحقیق میکنم، مطالعه میکنم، درس میدم، نمیدونم حالا یا شهر دیگه میرم درس میدم، همش یعنی پیرامون در حقیقت تمام زندگی من پیرامون اشاعه موسیقی و آموزش موسیقی در حقیقت، حالا دوست ندارم کلمه فاخر رو که خیلی اینجا دست مالی شده به کار برم، موسیقی با شکوه ایرانی، یعنی موسیقی ایرانی در هر حالش میتونه با شکوه باشه. به نظر من مهمترین نکته که امروز جهان بهش نیاز داره صلح، در سایه صلح و دوستی و انسانیت هست که فرهنگ و هنر و همه چیز در حقیقت رشد میکنه و شکوفا میشه. و به هر حال چندین اثر
به ویژه روی این شعر مشیری که ای همه مردم در این جهان به چه کارید، عمر گران مایه را چگونه گذارید، وای شما دل به عشق اگر نسپارید. بعد در قسمت دیگری از این شعر میگه دوست بدارید مهر ببرزید، گر به ثریا رسید هیچ نیرزید، دوست بدارید مهر ببرزید. این شاید بشه گفت در دوران امروز مهمترین پیام بشریت هست.